الحمید. اختلاف نظر است، اما اختلاف نظر چه قسم؟ چطور میتونیم که در مرتبه چی نرسه؟ فرقواریت نرسه که هر کس دل جور کنه. قرآن کریم برای ما پشتی سر آل هدایت دیگه میده. ولا تنازعوا، شما کشمکش نکنه، اختلاف نکنه در بینتان. چرا؟ فتفشلوا، پس شما بزدل میشه، بهمت میشه در این صورت. و تذهب ریحکم، قوتتان مکمل از بین میره. رعبتان از قلب دشمن چی میشه؟ ختم میشه. کدام رعب هیبت که سری دشمن داره، دشمن شما را میبینه میگه جدا جدا هستن، هیچ سری هر کدامتان علایده علایده کار کرده رویسته هر کدامه. حالی همونطور نشد. دلا و جماعت هایی که در پشاور جور شد از مجاهدین به خاطر چی جور شد؟ کی جور کرد؟ او چرا جور کرد؟ کلگی میخواست اسلام و آزادی افغانستان. چی برنامه مختلف بود؟ لیکن اینجا کار کرد دشمن، یارا توتا توتا کرد. چرا توتا توتا کرد؟ روزی که کابل اگر روس بیرون میشه یا متحدن در حکومت جابجا نشوه. جابجا شدن در حکومت؟ نه، زدن کندن شروع شد. تا امروز زندن کندن است یا نه؟ فریقا ایتر گروه ها پیدا میشه که امیالی صرف به خاطر ضدیت در برابر کافر استاد میشه، لیکن اسلامی تو را قبول نداره، تو را نمیپذیره. این گپ واقعیت داره. دنیای کفر هم طور میکنه. قرآن میگه اختلاف نکنه. ریح بادم میگه، نه ما شما میگه بادت رفت، یعنی زورت رفت. زوریتون میره باز. خیر چی طور کنیم که اختلاف نظر خو مختلف است. یکی میگه اینی رقم جنگ میکنیم، یکی میگه اینی رقم جنگ میکنیم. ما میگیم هر چیز به صراحت بیان شود، بدعت بدعت بیان شود، شرک شرک بیان شود، توحید توحید بیان شود. دیگه موقع و زمینی از این نمانده که آیستا آیستا کار کنیم. آیستا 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 چرا کار کنیم؟ مردم قرآن قبول داره، حدیث قبول داره، مسلمانی چیستا بگه 1000 ساله هست، حالی بازم آستا آستا. نعوذ بالله نوخ مسلمان نشده. کلا که بگه از محبت پیغمبر کسی تیر میشه؟ امو کلان بدعتی را بیار، امی میلاد به خاطر چی میکنه؟ محبت پیغمبر. خب بیچاره طریقی محبت پیغمبر نمیشناسه. امی مردمی که مخالفت رفع الیدین و من بالجر میکنه، چرا میکنه؟ در نظرشان این عمل یهود و چی؟ نصارا معلوم میشه. اگر یا بدونه که عمل پیغمبر است خود نمیکنه. ما میگیم صراحت شوه. دیگه اون موقع باقی نمانده که خم بری. خم نه. امروز که من قطعی تو بدعت انجام دادم که سباق امو بدعت رد میکنم، برای میگه تو خودت انجام دادی. اینه کلیپی تا نشان میده. تقریر هم کردی، مردم تشویق و ترغیب هم کردی. وقتی که یک کسی در کلام و در گفتارش تناقض پیدا شوه، امروز روا سبا ناروا، کس در گپت اعتماد داره؟ اعتمادت سلب میشه. الحمدلله امی ملاهایی که اینمی کار میکنه امروز در اینمی حالت رسیده که مردم سر سخنشان اعتماد چی کرده؟ نمیکنه. چرا که برشان ثابت شد دین روز یک چیز، امروز نه. بنگی بر الله برای بگو اینی مسلکم است، اینی منهجم است، اینی رایم است. خیر و خلاص مردم بشناسته که واقعا تو کیستی. اگر قطع دشمنی میکنم بکنه، اگر دوستی میکنم بکنه، معلوم دار شوه. اختلاف نظر در رأی است. چطور میتونیم تنظیم کنیم میره؟ واصبروا، شما صبر بکنی. پنجم امر است، آداب جهاد است. صبر چرا میگه؟ آلی دیگه وقتی نظرات 10 نظر آمد، اگر ما تلاش بکنیم، مولی متوکل میگه نه نظری من مکمل سری کلگی قبولانده شود. مولای دیگه بعد گپی مرا بزنه، خلاص نظری مرا بپذیره. یک مولی به دیگه بگه که نه نظری ما بعد عملی شود. دیگه مولی 20 مولی شد، 20 فرقه جور شد. فعلا فرقه است یا نه؟ شما میبینه ایره بر الله براتون میگه خود به خود فرقه جور میشه. امام ابو حنیفه رحمه الله فرقه جور نکرده، امام احمد ابن حنبل رحمه الله، امام شافعی، امام مالک رحمت الله علیه یکیش فرقه جور نکرده. مردم در گردش رفته. در روز جمعه که میشه یک نفر این از وزیر اکبر خان در کمپانی میاد، خب یک نفر از کمپانی در وزیر اکبر خان میاد. اختلاف است خود به خود. همینطور میاد. چی رقم میتونیم ما اختلاف دور کنیم؟ واصبروا، شما صبر بکنه، بپذیره، تحمل کنه گپی یکی دیگه تانه، تحمل کنه. اگر تحمل باشه گپ درست است. خب نظر خو مختلف شد، 10 نظر شد. بیایی که حالی بشینیم، ای تو نمیگم که نه حتما گپی ما شوه و تو بگوی گپی ما شوه. بیایی که حالی را سنجش کنیم که چقدر نظری ما فایده داره، چقدر نظری تو فایده داره. او اکثر اختلاف ما خو به خاطر چی است؟ در مسائل دین است. اما مسائل دین چیزی فیصله کن داره یا نداره؟
و این تنازعتم فی شیء فردوه الی الله و الرسول. بس قرآن حدیث وجود داره، نه سخن متوکل معتبر است نه سخن غیر متوکل. سخن کیست؟ الله و رسول الله. میلاد هست یا نیست؟ نه گپی من نه گپی تو، مراجعه میکنیم در دین که دین برای ما اجازه میده یا نه که من نمیکنم. خلاص هیچ گپی نیست. چرا؟ جنجال نیست. خب واسه نیست. عالی صبر میکنن. هر کس تلاش داره که نظری ما سر دیگرها چی شوه؟ تحمیل شوه. قرآن کریم یک نقطه خیلی مهمه برای متحد ساختن کل افراد بشر امیگه پا گفته که ما نظری کسی دیگر را تحمل کنیم، در تلاش از این نباشیم که حتما گپی ما باید در سر بیا، غالب شوه و پذیرفته شوه. از امو خاطر در بین افراد در یک مجتمع افراد دو قسم می باشه. یکی افرادی است که نظر میده لیکن پسان قناعت میکنه. یکی تو افرادی است که همیشه خود کلان میتراشه. چی میتراشه؟ هیچ وقت تسلیم نمیشه بنا. میگه من مستم. او مردم ها گاهی قطع مردم دیگه یک جایی نمیشه. حتما چیستا بگوی خط علایده به خود میگیره و شاز میباشه. اما مردم همیشه چی میباشه؟ شاز میباشه. حالی جوانا را ما داریم. اینطور جوانا که بسیار خوب متدین هستن اما خطا شدن. میگه نه همین نظری ما باید پذیرفته شد. ما که کدام نظر دارم این نمی باید باشه. در خیر از اون ما هیچ قبول ندارم. نه، نظرت ما احترام داریم اما به شرطی که بگه موافق کتاب الله و سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم باشه. چقدر خوب. ان الله مع الصابرین. یقینا این کدام کاری چی نیست. صبر کردن، تحمل کردن نظر دیگر قبول کردن که سخت نیست. آدم میتونه. ان الله مع الصابرین. یقینا الله متعال امر صابر است. چی رقم معیت؟ امو رقم که لایق شان کیست؟ الله. یکی کمک کردن است، یکی معیت الله که الله امرایت باشه. چی احساس خطر داری؟ هیچ نداری. گپ ایسته. ولا تکونوا کالذین. یا ماداب است نشوی به مثل کذا. اشاره میکنه که هر عمل به اخلاص به عاجزی به خاطر رضای الله انجام بده. شایبه از ریا، خودنمایی و شهرت، افتخار بعد در شما دیده نشود ولو که او امر خیلی زیاد امر افتخار آمیز باشه. جهاد، غلبه حاصل کردن سر یک دنیای کفر بسیار گپی بزرگ است اما تو باید بسیار عاجز شوی. قرآن برات میگه ولا تکونوا کالذین. نشوی به مثل کسانی که خرجوا برآمدن من دیار از خانه های خود بطرن به تکبر و سرکشی. نه، نعمت های الله متعال گاهی انسان وادار به این میسازه که یک کمی تفکر بکنی که یقینا الله من خود یک انسان خیلی عاجز بودم، یقینا ناقص بودم، هیچ اهلیت ندارم. الله اینقدر اهلیت برم داده. این نعمت تنها مال نمیگه. کسی را الله قوت جمال داده، کسی را الله قوت جسم داده، کسی را چی؟ علم داده، کسی را الله مال داده، کسی را منصب و مرتبه و رویداری داده. مردم گپش میپذیره. همه نعمت های الله است. نعمت های الله باعث سرکشی و انسان نشوه، طغیان انسان نشوه. نعمت های الله باعث متوجه شدن انسان به سوی چی؟ مهربانی و احسان الله شوه که دیگه عاجز شوی، دیگه پابند به امو دستورات الله متعال شوی. اما با تاسف مردمانی که یک کمی نعمت الله سرش بکنه همین نعمت ها سبب سرکشیشان میشه. ابو جهل ماننده امو طور بود. الله برشان موقعیت داده بود. مکه مکرمه از تمام گوشه های دنیا مردم می آمد یا را احترام میکرد به نام خدمه کعبه، خدمه حرم. از امو خاطر قافله تجارتی از یا اگر طرف یمن میرفت، طرف شام میرفت، کس به قافله از یا تعارض نمیکرد، حتی دزدا، به خاطری که میگه یا خادمین حرم است. این نعمت ها را الله سرش کرده بود. باید این قدر نعمت الله را چی میکردن؟ میدانستن اما برخلاف تکبر کردن. ابو سفیان اول روان کرد ابو جهل که بیا من خلاص شدم. گفت ما که این جشن پیروزی خدا در چشمه های بدر استقبال نکنیم، در اونجا نگیریم، ماندنی نیستیم. الله متعال میگه به مثل مردم وار شما نباشه که برآمدن از او برای تکبر بود و رعاء الناس، برای خودنمایی مردم. نه، ساز و سامان و شان خدا به مردم نشان میداد. و یصدون عن سبیل الله. و منع میکنه مردم از راه الله متعال. بزرگترین عمل زشت از جایسته که کسایی که خود هیچ آماده نبودن به پذیرفتن دین و دعوت، لیکن دیگرها که دین و دعوت می پذیرفتن وارا مانع میشدن. والله بما یعملون محیط. و فکر میکرد که بس دیگه ماستیم. خبر نداره الله با آن چیزی که انجام میدادن محیط و احاطه کننده بود.
یک آدم گناهکار، یک آدم خیلی متکبر، زوردار، غاصب، ظالم فکر نکنه که الله ایره نمیبینه، مشاهده نمیکنه، حالات از ایره بالکل فراموش کرده. الله قدم قدم حساب میکنه، ذره ذره میبینه. خو لیکن الله حکیم ذات است، یک دم تو را از بین نمیبره. الله متعال در موقعی که حکمتش تقاضا میکنه اونجا باز تو را از بین میبره. ابو جهلا را در مکه از بین نمیبره تا که در چشم بدر نبیه. الله متعال میفهمه که چه قسم باید یا از بین برده شوه، ثمره و نتیجه اینمی جهاد چه رقم به مردم نمایان شوه، اینی رقم کار میکنه. و از زین لهم الشیطان اعمالهم، بله در امر غلط و نادرست، در امر گناه قدرت الله زمانی که تو تصمیم میگیری باز شیطان معاونت میشه. شیطان ها دو قسم است، یکی شیطان های انسی است، یکی شیطان های جنی. بودیرای شیطان خیلی زیاد میباشه. تصمیم میگیری با بچیم توی میکنم، فرد نفر برات میاد، خب دوستم هست فلانی نجرابی، فلانی قندوزی، فلانی مزاری، دستی برات معرفی میکنه. دیگه میایه آوردنش سر ما، دیگهش میگه پس بردنش سر ما، دیگهش میگه ما وکل در خدمتت. اینی کارا را میکنه. نمیبینی در امر گناه، در امری که خودنمایی و تکبر باشه. پارلمانتان چقدر معاشای خدا صدقه چی کرد؟ ورزش ها کرد. صدقه قرآن چرا نمیکنه؟ ها؟ گبیج است. قرآن کریم میگه نشوی شما به او قسم. زمانی که این کفار برآمدن، ابو جهل لشکرش دو طرف برآمد، یگانه احساس خطری که داشت از قبیله بنو بکر داشت. خطی از یک کمی دشمنی داشتن. گفت ما اگر یک او طرف بریم شاید و حمله بکنه در سر جای ما. این نمی بود که ابلیس لعین خدا خب به شکل سراقه ابن مالک که سرداری بنی بکر بود، قبیله بنی بکر بود، برش خدا نمایان کرد. دمو وقتی که چی بکرد؟ بگوی دمو وقتی که تصمیم میگرفتن در مورد پیغمبر صلی الله علیه و سلم. اینجا در مسئله جنگ هم همینطور کرد. در جنگ بدر هم آمده بود، گفت که ما خب بسیار کاری خوب کردیم، ما هم قطعتان چیستیم. یا دیگه مطمئن شدن که برو از کدام ناحیه که احساس خطر میکردیم عالی مطمئن شدیم. لیکن ابلیس لعین چی کرد؟ ابلیس لعین دید ملائکه. اوه زمانی که جبریل امین ملائکه تقسیمات میکرد، شیطان دیگه بگریز که نمیگریزی. عالی میایم. و زین لهم الشیطان، در آن وقتی که مزین کرد برای اینمی کفار به واسطه وسوسه کردن، یا است که آمد برشان از شیطان، آمدن از او به میدان جنگ آمد به شکل سراقه ابن مالک. چی را برشان مزین کرد؟ اعمالهم، یعنی کفر و دشمنی و مخالفت از یا به امر پیغمبر علیه السلام. این را گفت که خب کار میکنه، اصل شماست. حالی هم شیطان ما داریم. کسی که مخالفتی ترجمه را میکنه سعی که در پالیش خدا برسانه. من قطعی استاد هستم، باید این را بند کنیم. دیگهش سعی کو. ملاها میره در امنیت، مولایا لنگی سفید کلان چپنا پوشیده، آمری امنیت چی میگه؟ والا اینجا یک کس است اگر این شما مانع نشوه این کابل دیگرگون میشه. خیرت است مولی سیبا چی گپ است؟ آمری امنیت گفت که ما بسیار وار خطا شدیم که چی گپ شده، این ملاها کلیش آمده چی گپ است؟ این اینجا در شارینه یک ترجمه است، یک ملاست کلی مردم وابی جور کرده. و مولی سیبا همو چی میکنه؟ ترجمه قرآن میکنه. خب ترجمه قرآن مولی سیبا من فکر کردم که اینجا فاحشه خانه و زناخانه جور شده، اینجا چی گپ شده؟ ترجمه قرآن میشه. چی میشه؟ میگه چپنای خدای تو تکانده پس میبرامدن از دست چی؟ خجالت. الله کی رسوا میکنه اینی تو رسوا میکنه. شان تو یک روز همینطور مجمعه را جور نکردی لنگی سفید و چپنوالا که میرفتی این در پیش کرزی صرف شما را یک دفعه طلب میکنه در پیمان استراتژیک. خدایی نمیگه پام برو که اب کرزی صاحب حکومت اسلامی اعلان کرده، قانون اساسی تا ماده سوم که هیچ قانون خلاف قانون اسلام نیست، امیر اسلام اعلام کرده. خب ما خود نه در بانک قانون اسلام دیدیم نه در تلویزیون کلش خلاف اسلام است، ما ایرا نمیپذیریم. به خاطر از او جرگه جور نمیکنه، کمیسیون نمیگیره. لیکن به خاطر چی گرفتن؟ منع کردن چی؟ قرآن، کتاب الله. اوی چرا مزین میکنه شیطانی اعمالشه؟ شیطان در دلشان چی میپرته؟ به نام دفاع چی؟ دفاع از مذهب. شرمشان نمیاد که بیاید دفاع از رسول الله صلی الله علیه وسلم بکنیم. نه ما ولا که دفاع نکنیم خلاص هستیم.
و قال لا غالب لكم اليوم من الناس. شیطان برشان میگه امروز غالب نیست بالای شما، امروز از دیگه مردم کدام نیرو جماعتی که شما تیار کرده بالکل مجهز هستی. و اینی جار لکم، من پناه دهنده برای شما هستم، پس ترس از دشمن داخلی نداشته باشی، از طرف ما مطمئن. فلما تراءت الفئتان، هرگاه که یکی دیگر دید در دو جماعت، نکس علی عقبیه، بازگشت به پاشنه های خود امی شیطان. و قال، گفت اینی بریء منکم، ما بریونی تو نمیگه که بیزار هستم، از کفر خیلان بیزاری نمیکنه. من هیچ نوع تعلقه رابطه قطع شما ندارم ندارم قطع تعلقه. چرا؟ اینی ارا ما لا ترون، من میبینم آن چیزی را که شما نمیبینی. جبریل امین دیده بود که لشکر فرشته را تقسیمات میکنه. اینی اخاف الله، من میترسم از الله. این خوف کدام خوف است؟ خوف دو قسم است، یکی طبیعی یکی شرعی. این خوف شرعی نیست، این خوف طبیعی است. خوف طبیعی را میشناسی؟ ما را که ببینی میترسی یا نمیترسی؟ میترسی. خوف شرعی ای را میگه که اینم یالی موبایل مردکه 20,000 آیفون افتاده او خوب دیدیشه، مردکه رفت او تو قرایی که در زیر چی خود میگیری. خب لیکن باز صدا کردی مردکه این اب تلفونت باقی من، چرا صدا کردی؟ خوفی کی را؟ الله متعال. خوف ای را خوف شرعی میگه. یکی یا است که این محض چیست؟ دروغ گفت که اینی اخاف الله، من از الله میترسم. دروغ میگه، از الله نمیترسه. از الله میترسید امرش بجا میکرد. والله شدید العقاب، الله سخت عذاب دهنده است. پس از او خاطر زمانی که یک نیروی کفر آماده میشه، شیطان مزین میکنه اعمالشانه. از امو خاطر ریش سفیدای ما که در مساجد قطعی مردم جنگ به جدل در سری چی است کی او را برش مزین کرده؟ بگه شیطان مزین کرده که اینی قدر قوت پیدا کرده در مقابلت میخیزه. وگرنه دینمی مسجد بیا شراب بوتلش سر به طراق اگر می ریش سفید خیست که چی میکنی؟ نه نمیکنه. لیکن در کار چی میکنه؟ شیطان مزین میکنه یه عمل برش، اینمی کارا را میکنه دیگه. این آداب جهاد بود که الله متعال بر ما داد. اگر ما این آداب عملی کنیم، مکمل فتح و نصرت و کامیابی شامل حال مسلمان است. الله این آداب نصیب ما بکنه. سبحان ربک رب العزة عما یصفون و سلام علی المرسلین والحمد لله.